در روسیه مهاجران مهنتی که اکثریت از آسیای مرکزی می باشند و بسیاری از آنها مسلمانند، با سبب کمبود مسجدها بعضا وقت نمازهای خود را در راه یا در جایهای جمعیتی می خوانند. با وجود این، مقامات امنیتی روسیه مهاجران را برای نماز خواندن در جایهای جمعیتی با جزاهای سخت باز هم بیشتر مجازات می کنند. درباره این خبر با مخبر اورارو پادپولکوونیک بازنشسته وزارت کارهای داخلی روسیه اولگ ایوانیکوف اطلاع داده است و گفته او نماز خواندن در جایهای جمعیتی ساکنان را تحریک می‌دهد و می‌تواند برای برانگیختن مناقشه‌ها بین ملت‌ها استفاده شود. ایوانیکوف اظهار داشته است که مسلمانان محلی که از قدیم در روسیه زندگی می‌کنند هیچگاه اعتقاد دینی خود را به طور آشکارا نشان نمی‌دهند و جزا برای نماز خواندن در جایهای جمعیتی را یک چاره‌بینی ضروری و اساسناک نامیده است. در همین حال ژورنالیستان اورارو با دیرکتور مرکز اطلاعاتی و تحلیلی پروگنوز یوری موسکووسکی نیز هم صحبت شدند و این نیز مثل ایوانیکوف نماز خواندن در جایهای جمعیتی را یک نوع فتنه نامیده افزوده است که چنین عملها بی‌عقلی است. مقامات روسیه نماز خواندن در جایهای جمعیتی را یک چاره‌بینی می‌دانند که باید پیشکی با مقامات موافقه کرده شود. برای ویران کردن این قانون مهاجران می‌توانند جریمه از 20,000 روبل برای اولین بار و از 300,000 روبل برای تکرار قانون شکنی یا بازداشت تا 1 ماه یا حتی دپورتاسیون شوند. مثلا هفته گذشته معلوم شد که در شهر کیرو دادگاه شهروند ازبکستان نورولا رحمان‌الله را برای نماز خواندن در خوابگاه جریمه بست. مقامات روسیه عملهای او را همچون فعالیت تبلیغاتی دینی ارزیابی کردند که موافق قانون باید در شکل خطی به مقامات خبر داده میشد.